سلام. اگه به دوخت تیشرت های آستین سرخود یا تیشرت های آستین دار علاقه‌مند هستین، امروز همراه من باشین. اگه این دست از ویدیوها رو دوست دارین سابسکرایب کنید و اگه از دیدن آموزش این هفته خوشتون اومد لایک کنید. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. برای الگوی این تیشرت از الگوی کیمونو استفاده کردم که قبلا آموزشش رو براتون گذاشتم، اما شما میتونید از هر نوع الگوی کیمونویی که دارین استفاده کنید. کافی فقط از یک طرف این الگو استفاده کنید، یا پیش یا پشت، هیچ فرقی نمیکنه، چون الگوی تیشرت معمولا پشت و پیشش یک اندازه است. من از یه الگوی پیش استفاده کردم، کپی کردم از الگوی کیمونو. این خط اصلی پهلوی منه. برای الگوی کیمونو به شما گفتم که بین 2 تا 8 سانت میتونید گشادتر کنید پهلوهای کارتون رو، بعد الگو رو کیمونو کنید. اما برای تیشرت شما نیاز به این همه گشادی ندارید. من از خط پهلوی اصلی پهلوم 1.5 سانت میام بیرون. البته دارم اول بهتون آستین سرخود یاد میدم. خط کف حلقمم کمی ادامه میدم. بچه همین خط 1.5 سانتی که اومدیم بیرون که میتونه 1.5 تا 2 سانت باشه، همین خط رو تا بالا ادامه بدین. خب همیشه توی الگوی کیمونو بهتون گفتم وقتی میخوایم آستین بهش، یعنی پایین آستین رو که میخوایم رسم کنیم قسمت مچش، حتما باید خط سرشانه به خط مچ ما گونیا باشه. اما برای سرخود نمیخوایم این کار رو بکنیم، یعنی نیازی به این کار نداریم. از این خطی که 1.5 که رفتیم بالا 2 سانت میام بیرون، اینجام 2 سانت میام بیرون و خط اصلی آستین سرخودم رو میکشم. خب ما نمیخوایم توی الگوهای آستین سرخودمون خیلی زیر حلقمون باز باشه، واسه همین خط کف حلقمون رو امتداد میدیم. اینجا 2 سانت رفتم بیرون، اینجام 2 سانت میام پایین و یه هلال کوچولو بهش میزنم. این میشه همون هلال خیلی ظریفی که زیر آستین سرخودمون هست. یه نکته رو بهتون اینجا میگم، توی همه کارهایی که قرار کیمونو باشه یادتون باشه وقتی این اندازه، این هلال تا کنار این آستین ما به دست بیاد، شما میتونید این اندازه رو ببرین بالاتر و آستینتون رو کوچیک‌تر کنید. یعنی فضای دور بازوتون رو میتونید کوچیک‌تر کنید، این هلال بره بالا و دوباره هلال بزنید، ولی دیگه فضایی ندارین بیارین پایین. پس یادتون باشه میتونید این قسمت رو اندازه بگیرین که با دور بازوتون میزون بشه. یعنی مثلا الان من اینجا میتونم اندازه بگیرم، ببینید اینجا تقریبا در اومده 18، یعنی برای یه دور بازوی 36، دور بازو 36 هم باشه این کافیه. اما اگه دور بازوشون مثلا 40 باشه این داره به شما تنگ میشه. شما باید همین خط رو بیاین یه کمی پایین تر، مثلا هلالتون رو اینجا بزنید. این یادتون باشه هیچ وقت نمیتونیم این فضای لب آستینمون رو نمیتونیم بیاریم پایین تر وقتی الگوش رو رسم کردیم و بریدیم. این برای قسمت پیش، این برای قسمت پیش. در قسمت پشتم دقیقاً همینه. یک کاغذ پوستی میندازیم روی این الگو و قسمت پشتم در میاریم. تنها تفاوتش در قسمت پشت اینه که خط CF ما که برای پشت میشه CB، توی همین الگو میریم بالا. بچه‌ها ببینید اگه این خط کناری گردنم باشه و اینجا یه خط گونیا بکشم، از اینجا 2 سانت میام پایین و اینجا یه هلال پشت گردن میکشم. یعنی همین الگو اگه دو کاغذ پوستی بندازم و این هلال رو رسم کنم و اینجا میشه پشت کار من، و وقتی هلال یقه رو اینجا میزنم این میشه پیش الگوی من. خب حالا اگه دوست داشتین این تیشرت رو به عنوان تیشرت آستین دار
الگوش رو در بیاریم و بدوزیم باید چیکار کنیم؟ بچه‌ها همین الگو رو دوباره استفاده می‌کنیم. فقط در قسمت خط سرشانه قد آستینمون حساب می‌کنیم. خب این حلقه آستین ماست در واقع دیگه. پس از خود حلقه آستین حساب می‌کنیم قد آستین ما چقدر می‌خواد بشه. مثلا 17-18 سانت تا 20 سانت، حالا هر چقدر که شما قد آستینتون رو دوست دارید. همین خطی که ادامه دادیم و مثلا من میام فکر میکنم الان اینجا 18 است. خب 18 سانت از اینجا یه خط گونیا میکشم دیگه، قرار آستین بشه، پس حتما باید اینجا گونیا بشه. میتونم اینجا رو محاسبه کنم که دوست دارم چقدر گشادی آستینم تو این قسمت باشه. من الان 16 17 18 سانت یا حتی همون 18 فکر میکنم خوبه. من 18 سانت در نظر گرفتم، یعنی دور بازوش، دور آستینش در بیاد 36 سانت. خب اول از این خط یه خط صاف میکشم به این 1.5 سانت که اضافه کرده بودم به الگوی آستینم. بعد از دو طرفش اینجا 4 سانت، اینجا هم 4 سانت، اینجا یه هلال کوچولو میکشم. پس این شد الان محوطه آستینم. خب حالا حلقه آستین من اینجاست، باید حلقه آستین رو انتقال بدم به اینجا به همین راحتی. پس این قسمتی که الان آبی کشیدم براتون و حتی میتونم الان دوباره اینو آبیش کنم، این میشه آستین شما که برای تیشرت ها، برای پشت این تیشرت هم دوباره الگو میندازین روی همین کاغذ. این میشه پشت کار شما، همین حلقه. میتونید بچه ها برای قسمت پیش که حالا این حلقه رو خورده، واسه پشت کمی حتی حلقه رو بیارین اینورتر، ولی معمولا این کارم نمی کنن. هر دو حلقه از همین جاست و قسمت بالا دولای بسته میشه، یعنی قسمت هلال آستین رو میبرن، حلقه آستین رو میبرن، آستین جدا میشه و قسمت بالای آستین رو دولای بسته میذارن. یه نکته رو میخواستم بهتون یاد بدم که هم میتونید تو الگوهای تیشرت استفاده کنید، هم توی الگوهای دیگه هم میتونید از این روش استفاده کنید. الان این الگو پشت و پیشمون دقیقاً یکیه. برای سایزهای بالا که یکم برجستگی شکم دارن، یکم حالا سینه‌های برجسته تری دارن و نمیخوام پشت و پیششون دقیقاً یه اندازه باشه، یه راهی میتونم بهتون پیشنهاد بدم که تو قسمت پیش انجام بدین که خیلی کارتون هم میتونه قشنگ کنه. تو قسمت همین CF، تو همین الگوی پیش، نصف فاصله سینه رو اندازه بزنید. مثلا من اینجا تو رو 10 سانت زدم، یعنی اگه فاصله سینه شما 20 سانته میشه 10 سانت. یه خط تا بالا بکشید. بعد قد سینه‌تون رو اینجا مشخص کنید از گوشه گردن. مثلا قد سینه شما هست 28 سانتی متر، روی این خط مشخص شد. این خط رو صاف به سمت CF بکشید. حالا ببینید چیکار میکنم. دو تا راه وجود داره، هر دو تا راه رو بهتون میگم. یکی این که قشنگ این خط رو باز کنید. بذارین اول یه چسب تو این قسمت بزنم. خب یکی این که یه ذرم از بالا بازش میکنم کارم راحت باشه. بچه‌ها یه نکتهش اینه که شما یه فضای اینجا بدین. ببینید یه عوضمانی از بالا تو این قسمت بدین. این باعث میشه که این قسمت سینه هم یه خورده فضای بیشتری توی لباس داشته باشیم. یه راهش اینه، یه راه دیگه‌ش هم به این صورته که شما خط سینه هم تا اینجا باز کنید. تا اینجا. ببینید کمی مثلا 2 سانت اینجا فضا بدین
و خطتون این شکلی بشه. یعنی به جای اینکه ما انگار که پنسل طلایی رو یادتون هست که می‌بستیم چجوری بود، حالا این دفعه داریم برعکسی فضای توی قسمت سینه ایجاد می‌کنیم. یعنی 1 سانت اینجا رو باز کردم و اینجا یه 2 سانت بهش فضا دادم و فقط نکتهش در قسمت CF مون الان. در واقع الان شما CF رو از بالا باید صاف کنید بیاین تا پایین. بذارین با یه رنگ دیگه بکشم که ببینید. یعنی خطکشتون رو میذارین رو CF بالا. ببینید خطکش رو CF بالا، امتدادش تا پایین و این قسمت رو وصل میکنید. ببینید الگوی پیش شما میشه این، یعنی دقیقا زیر این الگوتون یه کاغذ میذارید و همین شکلی اینو باز میکنید. این باعث میشه که اون فضای سینه براتون توی لباس قشنگتر وایسه و میگم اگه کسی هم یه خورده شکم برجسته داره و نمیخواد این تیشرت خیلی بهش رو شکم بچسبه، اتفاقا این کار میتونه کارو قشنگتر کنه. مرسی که امروز همراه من بودین. تا دیداری دیگر، بدرود.